به نام خالق هستی، راهنمایی‌های پدر پولدار برای ثروتمند شدن، فصل 4، پارت اول. بهای از بین رفتن کارت اعتباری شما چیست؟ شما باید فرق بین بدهی بد و خوب را بشناسید. بنابراین استفاده و تمام شدن کارت اعتباری شما چه ایرادی دارد؟ برای من استفاده از کارت اعتباری همانند کسی است که باید کاهش وزن داشته باشد و رژیم سختی را نیز دنبال کند. شما با رعایت رژیم غذایی که 3 تکه هویج در هر وعده و برای دسر هم 30 گرم ماست کم چرب است، به رژیم غذایی خود وفادار میمانید. بعد از 1 ماه تحمل این رژیم برایتان دشوار می شود. حالا اگر ویزیتور کارخانه شکلات سازی نمونه جدید از کیک شکلاتی را به شما تعارف کند و شما هم در برابر رایحه قوی آن نتوانید خود را کنترل کنید، آن موقع وقتی به خود می آیید که با گفتن این مطلب که وضعیت رژیم من رو به راه است و خوردن تکه کوچک از این کیک مشکلی ایجاد نخواهد کرد، یک سبد پر برای خانواده می خرید. برای این سبد هیچ وقت به دست دیگر اعضای خانواده نمی رسد و به زودی شما چند کیلو سنگین تر از زمان شروع رژیم خود می شوید. بنابراین رژیم غذایی سخت با بالعکس زیاده روی در خوردن همراه می شود. آنها که مرا می شناسند می دانند که برای رژیم های غذایی مقطع راه حلی ندارم. اگر از رژیم غذایی همراه با کاهش وزن دائمی آگاه بودم، بیشک از بیل گیتس هم پولدارتر می شدم. اما متاسفانه این را خوب می دانم که بعد از اکثر رژیم های غذایی میل به خوردن افزایش می یابد. در خانواده ما من تنها فردی هستم که از دوران کودکی مشکل وزن داشتم. بنابراین باز نمی توانم مشکلات ژنتیک خانواده را زیر سوال ببرم. در حالی که برای کاهش وزن دائمی راه حلی ندارم، اما برای انبوه هزینه ها و بدهی کارت اعتباری پاسخهایی دارم و معتقدم تمام شدن کارت اعتباری جز این راه حل نیست. این راه حل نیز هزینه ای دارد و سوال اصلی این است که آیا مایل به پرداخت این هزینه هستید یا خیر؟ زشتی و زیبایی. یکی از دوستانم و همسرش از لحاظ زیبایی ظاهری مانند مدل‌های زیبایی هستند. آنها تناسب اندام دارند و سلامت به نظر می‌رسند و برای شرکت در کلاس بدنسازی هیچ مشکلی ندارند. اما مدیریت مسائل مالی آنها داستان متفاوتی دارد. آنها در سالهای اخیر دهه 4 زندگیشان پولدار شدند، اما آنچه که همه را نگران کرده است زیاد خرج کردن آنهاست. اینها کسانی هستند که کارت اعتباری قدیم خود را با کارت اعتباری جدیدشان جبران می کنند. به عبارت دیگر، پس از پایان وام‌های خرید مسکن، آنها سعی می کنند خانه بزرگتری بخرند و با این خریدهاست که در واقع نشان می دهند سخت کار می کنند تا پول درآورند و این زنجیره چرخه خرید را به جلو هدایت کنند. آنها خدمتکار و پرستار تمام وقت برای فرزندانشان گرفته‌اند و نسبت به سایر مردم اتومبیل‌های بیشتر، اسباب بازی‌های متنوع‌تر، تعطیلات پایان هفته و مسافرت‌های بیشتری دارند. آنها از لحاظ ظاهری آدم‌های زیبایی هستند، اما فاقد قدرت کنترل خریدهای مالی هستند. ما دوستان خوبی بودیم و بعد از سالها که به هم رسیدیم، آنها مرا به خاطر رعایت نکردن تمرین‌های ورزشی و تناسب اندام زیر سوال بردند و من هم از لحاظ توجه به نظم و انضباط مالی به آنها ایراد گرفتم. همان گونه که
پیش از این هم گفتم ما آدم ها از دیدگاه های متفاوت دارای خواسته ها و مطالبات متنوعی هستیم. من از لحاظ غذایی و آنها از لحاظ مالی با یکدیگر تفاوت داشتیم. ثروتمندان نسبت به فقرا بدهی‌های بیشتری دارند. ما عاشق پول خرج کردن هستیم، اما هرگز با پول خود رفتار نسنجیده‌ای نداشته‌ایم. من وسایل تجملاتی و پروازهای خارجی درجه 1 را دوست داشتم. از جایی خدمات خوبی ارائه میشد دوست داشتم تا انعام فراوان هم بدهم و برعکس اگر خدمات خوبی ارائه نمیشد از دادن انعام خودداری میکردم. با ورود بیشتر درآمد به شرکت خواهان پرداخت پاداش به کارمندان بودم. به هنگام سودآوری سرمایه گذاری ها دوست داشتم به دوستانم هم نفع و ثروتی برسد. عاشق آزادی هستم که با پول خریداری و ایجاد می شود. دوست داشتم هر وقت بخواهم کار کنم و اگر نخواهم هم برایم مشکلی ایجاد نشود. پول برای من سرگرمی بوده و با پول حق انتخاب‌های بسیاری نیز برایم ایجاد شده است. مهمتر از همه این است که من و کیم از زحمت کشیدن برای زندگی بی‌نیاز شدیم. به همین دلیل نمی‌توانیم افرادی را که معتقدند پول آنها را شاد نمی‌کند درک کنم و از این طرز تفکر هم متعجب می‌شوم. یکی از دلایل اصلی که افراد پول خرج می کنند این است که با این کار به شادی و آرامش می رسند و تمام شدن کارت اعتباری آنها زیاد خوشحالشان نمی کند. حال افراد بسیاری هم هستند که چنین احساسی را تا حد نهایت آن تجربه می کنند، درست مثل کسانی که بیش از حد ورزش می کنند یا رژیم می گیرند. دلیل اصلی این که استفاده طولانی مدت کارت اعتباری کارساز نیست این است که آن چه شما را شاد می کند ممکن است موجب شادی دیگران نشود. با این فرض مردم بیشتر ترجیح می دهند با نگه داشتن پول آزادی کسب لذت بیشتر را برای خود نگه دارند. بیشتر افرادی که می گویند پول شادی و خوشبختی نمی آورد کسانی هستند که پول زیادی دارند ولی هنوز به شادمانی نرسیدند و نمی‌دانند شادی واقعی چیست. به عقیده من این پول نیست که موجب ناراحتی و شاد نشدن دیگران می شود، بلکه ناتوانی در پرداخت صحیح صورت حسابها یا ناتوان بودن در خرید و تهیه آنچه دوست داریم است که موجبات غم یا شادی ما را فراهم می کند. اواخر دهه 1960 که آخر دهه دوم عمر من بود، تجارت سودآور کیف‌های نایلون به سرعت میلیون‌ها دلار ثروت برایمان به ارمغان آورد. من فکر و ذهنم کسب موفقیت و به دست آوردن پول بود. هرگاه به صورت ترازنامه شرکت نگاه می کردم و شاهد پولدارتر شدن بودم، احساس غرور بیشتر و بیشتر سراسر وجودم را فرا می گرفت. بسیار گستاخ و مغرور شده بودم. تصور می کردم که با هر افزایش دلار استعداد مالی ما هم رشد می کند. متاسفانه درست برخلاف این قضیه اتفاق افتاد. هرچه پولدارتر می شدم هوش و استعداد مالیم افت می کرد و رو به کاهش می گذاشت. به زودی درگیر اتومبیل و افراد ولخرج شدم، ولی این دوره نمی توانست سرانجامی داشته باشد. تبدیل شدن ناگهانی 1 میلیونر به فردی که 1 میلیون دلار بدهی واقعی داشت دردناک بود، ولی تجربه‌ای هوشیار کننده به حساب می آمد. به همین دلیل هم نگران افرادی هستم که با داشتن اوراق و اسناد خودشان را ثروتمند می شناسند، چون تفاوت بسیاری بین اسناد و اوراق پولی و ثروت و دارایی واقعی وجود دارد. بعد از اینکه اولین 1 میلیون خود را از دست دادم برای مشاوره نزد پدر ثروتمندم رفتم. او با نگاهی به صورتهای مالی من فقط سرش را تکان داد و سرانجام گفت این فقط به یک کشتی شکسته شبیه است و مرا از خودش راند.
با این همه همانطور که درباره ارزش اشتباهات گفتم، همین کشتی شکسته مالی و توبیخ‌های بعد از آن نیز بهترین درس‌های زندگی من بودند. درس‌هایی که از اشتباهات می‌گیریم بی اندازه قیمتی و ارزشمندند و به درد امروز می‌خورند. اگرچه این شکست مالی حدود $1,000,000 برایم هزینه شد، اما در طولانی مدت میلیون‌ها دلار نصیب من کرده است. همانطور که اشاره کردم، درس گرفتن از اشتباهات تجربه بسیار ارزشمندی به شمار می رود. با اشتباه کردن و بعد از آن دروغ گفتن، سرزنش کردن، انکار یا وانمود کردن به اینکه اشتباهی رخ نداده است، نمیتوان درس‌های خوب گرفت. امروزه هرگاه اشتباهی میکنم به خودم میگویم که مراقب باش، دقت کافی کن و از این مرحله به اندازه کافی درس بیاموز و خودت را سرزنش نکن. اگر بخواهید این تجربیات به ظاهر ناخوشایند میتواند به خدمت شما درآید. پس وقتی اشتباهی کردید دقت کنید و تا جایی که ممکن است از آن درس بگیرید. میلیونر شدن من در سالهای آخر دهه دوم زندگی و پس از آن از دست دادن $1,000,000 به صورت بدهی تجربه بسیار وحشتناکی بود. ای کاش هنگام این تجربه دقت کافی کرده و برای آن ارزش بیشتری قائل بودم، اما این کار را نکردم و با سرزنش و دروغ و انکار سعی در رفع مسئولیت خودم کردم. نکته مثبت این است من پدر ثروتمند را داشتم که مرا وادار کرد دست از سرزنش بیشتر خودم بردارم و یکی از بزرگترین درس‌هایم را از اشتباه خودم بیاموزم. تبدیل بدهی خوب به بدهی بد. پس از تجربه بزرگ من از این موضوع، پدر ثروتمند مرا نصیحت می کرد و می گفت تو موفق شدی $1,000,000 بدهی خوب را به قرض بد تبدیل کنی. کمتر اتفاق می افتد افراد چنین اشتباهات بزرگی بکنن که تو البته می توانی از این اشتباه درس بگیری یا از آن فرار کنی. این تو هستی که انتخاب می کنی. همانطور که گفتم اشتباهات می توانند تجربیات گران قیمتی باشند، اما در عین حال این اشتباهات اغلب به سختی می توان به ارزش نادانی در آن لحظه پی برد. به هر حال به قول پدر ثروتمندم این قطار در هم شکسته از درس‌های ارزشمندی پر شده است. یکی از مهمترین درس‌هایی که گرفتم رویارویی با اشتباهاتم بود و این که از آنها بیاموزم که دیگر آن اشتباه را تکرار نکنم و مهمترین درس در میان تمام درس‌های آموخته شده بود، چون من اینطور که میگویند انتخاب کردم که به موسیقی بپردازم. یکی دیگر از درس‌های مهم بدهی بد و خوب بود. من از مفهوم این واژگان آگاهی نداشتم یا حداقل در آن زمان مانند حالا این مفاهیم را نمی شناختم. پدر ثروتمند اغلب مرا متوجه بدهی بد و بدهی خوب ساخته است. او همواره می گفت هر زمان که پول قرض می گیری تو به استخدام آن پول در می آیی. او برای من و پسرش شرح داد که قرض خوب قرضی است که کس دیگری به جای شما پرداخت کند و قرض بد هم بدهی است که خودت با گوشت و خون و عرق جبین برای پرداختن زحمت بکشی. به همین دلیل هم او ملک اجاره‌ای دوست داشت و افزود که بانک به شما وام می‌دهد ولی اقساط آن را مستاجران پرداخت می‌کنند. من بارها این مطلب را شنیده بودم، ولی این بار با تفاوت بدهی بد و خوب از طریق روح و جسم خودم آگاه شدم. امروزه وقتی افرادی پیدا می شوند که بدهی کارت اعتباری را به وام مسکن تبدیل می کنند، احساس فروتنی می کنم. شاید به تصویر آنها فکر خوبی است و دولت هم به دلیل انجام دادن این کار مالیات کمتری از شما می گیرد. امروزه من اطلاعات بیشتری در این خصوص دارم. تمام کاری که آنها انجام دادند این است که بدهی بد
کوتاه مدتی ایجاد و آن را تبدیل به بدهی بد طولانی مدت کردند که کمی ارزانتر است. شاید این کار به طور موقت موجب آرامش آنها بشود، ولی مشکلی را حل نمی کند. آنها بدهی کارت اعتباری خود را به قرارداد رهن ثانویه تبدیل کردند و برای کسانی که کتاب‌های مرا خواندند می‌دانند که واژه رهن از یک کلمه فرانسوی گرفته شده است که ریشه آن به معنای مرگ است. به عبارت دیگر رهن و گروگذاری یعنی درگیر این کار شدن تا مرگ. مانند بسیاری از دوستان من که سخت کار می کنند و قرض و بدهی به وجود می آورند و بدون اینکه درسی از این مطلب بیاموزند به این کار ادامه می دهند و تا زمانی که تغییر عمده‌ای رخ نداده است و تا زمان مرگ به این کار ادامه می دهند. پس از اینکه همه چیز خود را از دست دادم احساس خیلی بدی داشتم و دیگران را به خاطر اشتباهاتم سرزنش می کردم و همیشه از مشکل خود فراری بودم. پدر پولدار وادارم کرد با اشتباهاتم مواجه شوم. مرور کردن میزان بدهی من کار ناراحت کننده‌ای بود، ولی در آن مرحله مفید واقع شد. پس از مواجه شدن با اشتباهاتم واضح بود که امکان ندارد با سخت کار کردن بتوانم به موقع همه بدهی ها را بپردازم. بیشتر مردم فقط وقتی مقدار کمی پول از دست می‌دهند زنجیره بدهی خود را کم کم به جلو می‌رانند، اما وقتی شما مقدار زیادی پول از دست می‌دهید درد و رنج و ناراحتی سنگین بودن بدهی بسیار زیاد است. برای من این روال مثل تغییر زندگی بود. با از دست دادن $100,000 شاید بتوان سخت کار کرد و بدهی را به گونه‌ای پرداخت کرد، اما وقتی صحبت از $1,000,000 باشد کار کردن زیاد جواب کار و پرداخت بدهی را نمی دهد. حداقل با میزان درآمد نامحدود من این کار شدنی نبود. پدر ثروتمند نگاهی به من کرد و گفت تو می توانی از عرصه این بدهی خارج شوی و فرض کنی اتفاقی نیفتاده است و البته می توانی آن را بزرگترین تجربه زندگی حساب کنی. برای کسانی که کتاب دوم معادله صورت نقدی پدر پولدار را خوانده اند و کتاب سوم راهنمای پدر پولدار برای سرمایه گذاری نیز مرور کردند، از سعی و تلاش بیش از حد و درس‌های مختلفی که از این تجربه آموختم آگاهی دارند. در آن روزهای سال 1989 پدر ثروتمند یکی از با ارزش‌ترین درس‌های زندگیم را به من آموخت و آن این است که پولدارها بدهی بیشتری نسبت به فقرا دارند، با این تفاوت که فقرا و افراد متوسط الحال بدهی از نوع بد را تجربه می کنند و پولدارها بدهی خوب دارند. پدر ثروتمند ادامه داد شما باید تمام بدهی ها اهم از خوب یا بد را مانند یک اسلحه پر شده بدانید و در کمال دقت توجه با آنها برخورد کنید. کسانی که به قدرت بدهی ها توجه کافی نمی کنند گاهی اغلب از لحاظ مالی دچار جراحت می شوند و شاید به وسیله آثار آن از پا در بیایند و البته کسانی که دقت کافی در این خصوص دارند و قدرت بدهی را در کنترل خود در می آورند به ثروت رویایی خیش دست می‌یابند. همانطور که می‌دانید بدهی ها می‌توانند شما را ثروتمند کنند و یا موجب فقر شما شوند. کنترل قدرت بدهی ها من به دلایل بسیاری طرز تفکر افرادی را که معتقدند با صرفه جویی زندگی کنند بدهی نداشته باش و کارت اعتباری را فراموش کن قبول ندارم و با آنها هم نوا نمی شوم، چون بعید است برای کسی که در پی ثروت است این نگرش مفید واقع شود. برای کسی که خواهان ثروت زیاد،
پول بسیار و شیوهی از زندگی است که با پول فراهم می شود. فراموش کردن کارت اعتباری و دوره از بدهی ها نه فقط مشکل را حل نمی کند، بلکه آنها را شاد و سرحال هم نمی سازد. البته موافقم که بر اساس اصول و ضوابط صحیح مالی شاید مقوله کارت اعتباری کارساز باشد، اما باید گفت رهایی از بدهی ها برای کسی که میخواهند ثروتمند باشد و از زندگی لذت ببرد به سادگی مفید نیست. اگر شخصی بخواهد ثروتمند شود، نیاز به شناخت راههای چگونگی قرض و بدهی بیشتر را دارد و باید بتواند به قدرت بدهی ها پی ببرد و متوجه این قدرت شود و آن را کنترل کند. بنابراین اگر مردم نخواهند یاد بگیرند چگونه قدرت بدهی ها را شناسایی کنند و آن را تحت کنترل درآورند، پس می توانند به ایده کارت اعتباری و صرفه جویی کردن رو بیاورند. هر تصمیمی یک برچسب مربوط به خود را داراست. خودروی دست دوم. چند ماه قبل یکی از دوستانم برای نشان دادن خودروی جدیدش به خانه ما آمد و گفت معامله جالبی کردم. من $3,500 پرداختم و $500 هم برای بعضی از لوازم یدکی و به همین ترتیب خودرو سر پا شد و به راحتی میتوان آن را $6,000 فروخت. اگر سوار شوی و گشتی بزنی متوجه راحتی آن خواهی شد. من هم خواستش را قبول کردم و آن اطراف با خودروی او رانندگی کردم. در نهایت خندیدم و گفتم خودروی خیلی خوبی است، اما با خودم به آرامی گفتم خودروی خیلی خوبی است، اما نیاز به نقاشی دارد و بوی سیگار درون آن مرا اذیت می کند و در هر حال نمی خواهم چنین خودروی افسرده کننده ای داشته باشم. در حالی که سویچ خودرو را به او دادم خندیدم و گفتم میدانم که خودروی قشنگی نیست، اما چون وجه نقد دادم و از این بابت بدهی ندارم خیالم راحت است. این را گفت و در حالی که دود سفید رنگی از اگزوز خارج می شد رفت. اگر می خواهید ثروتمند شوید خودروی خود را دست اول و نو بخرید. همسرم کیم مرسدس زیبایی دارد و خودروی من هم پورشه است، اما حتی زمانی که ورشکست شده بودم باز هم همین خودروها را سوار می شدم و یا خودروهای قشنگ دیگری داشتم. ما پول نقدی برای این خودروها نداده ایم و وام گرفتیم. حال می خواهم داستانی را که اغلب در سمینارهای خودم تعریف کردم برایتان بگویم. این داستان درباره بدهی بد و خوب و لذت از زیبایی های زندگی است. در سال 1995 از طرف نمایندگی پورشه با من تماس گرفتند و گفتند خودروی آرزوهایتان اینجا آماده است. من به سرعت برای دیدن پورشه مدل 1989 به نمایشگاه آنها رفتم و میدانستم که فقط 8,000 مدل از این خودرو در طول سال تولید شده است. آن زمان طرفداران این مدل کل تعداد موجود در بازار را خریدند. قیمت این خودرو در سال 1989 بین 100 تا $120,000 بود، اما در سال 1995 یکی از نادرترین مدل های پورشه را دیدم که مجهز به سیستم خودکار بود و به عنوان اولین خودروی منحصر به فرد در بین نمایشگاه‌های جهان به نمایش درآمد و برعکس آن به اشکال گوناگون چاپ شد. این خودرو با پلاک مخصوص از کارخانه پورشه بیرون آمد و در سال 1989 پس از پایان نمایشگاه دوباره در انبار نگهداری شد. زمانی که در سال 1995 کلکسیونر تصمیم به فروش خودرو گرفت، از نمایندگی با من تماس گرفتند چون از علاقه من به این مدل اطلاع داشتند. اگرچه خودرو دست دوم بود، فقط 2400 کیلومتر راه رفته بود. وقتی درون خودروی رویاهایم نشستم، همسرم با حالتی مردد مرا نگاه کرد. در حالی که فرمان را در دست گرفتم، نفس عمیقی کشیدم و بوی عمیق چرم نوع صندلی داخل آن را استشمام کردم.
خودرو از نظر رنگ و سایر موارد بدون عیب و نقص بود. رنگ آن کرم متالیک بود. کیم به من نگاهی انداخت و گفت آیا این خودرو را دوست داری؟ من با لبخند و تکان دادن سر پاسخ مثبت دادم و او گفت پس مال تو خواهد بود. آنچه باید انجام دهی این است که پول جمع کنی و وجه آن را بپردازی. من دوباره سوار خودرو شدم و بوی لاستیک نو را استشمام کردم. این خودروی رویاهای من بود و به من تعلق داشت. ما مقداری پول برای خودرو گذاشتیم و به دنبال تهیه وجه مابقی آن رفتیم. به عبارت دیگر به دنبال تهیه دارایی رفتیم که بتواند بدهی ما را بپردازد و قرض بد را به خوب تبدیل کند. کمتر از 1 هفته طول کشید و با دارایی بزرگی که به ما رسید پول قرضی که تهیه کردیم توانستیم بدهی پورشه را پرداخت کنیم. چند سال بعد با پرداخت وام خودرو ما صاحب خودروی ارزشمندی بودیم. به عبارت دیگر به جای اینکه بابت یک بدهی گران قیمت فقیرتر شویم به خودروی رویاهایمون دست یافتیم که هنوز هم به خودم تعلق دارد. همین راه را برای همسرم که مرسدس مورد علاقه‌اش را پیدا کرد دنبال کردم. ارزشمندترین چیزها رایگان است. مثلی وجود دارد که میگوید با ارزشترین چیزها رایگان ارائه می شوند. من نیز با این گفته موافق هستم. یک لبخند ساده می تواند موجب شادی بسیاری از مردم شود در حالی که پولی هم برای آن نمی پردازیم. گفتن یک کلمه مبارکت باد می تواند تمام روز موجب شادی روحیه شود و هزینه‌ای هم برای ما نداشته باشد. برای تشکر از طلوع آفتاب و درخشش خورشید و قرص ماه کامل نیاز به پرداخت پول نداریم. به اعتقاد من بهترین چیزهای زندگی مجانی هستند. آنچه در این بخش از آن صحبت می کنیم این است که زیبایی های هم وجود دارد که باید برای آنها پول پرداخت. این قسمت شادی که از آن سخن میگویم شادی است که امور مادی ناشی می شود. در مورد شادی درونی چیزی نمی نویسم چون اگر شادی درون نداشته باشید مادیات نمی تواند آن را برایتان فراهم کند. شادی درون مجانی است و اگر آن را دارید قیمتی نمی توان برایش تعیین کرد، در حالی که هر یک از ما دسترسی راحتی به شادی درونمان داریم اما همه ما آن را پیدا نمی کنیم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.